سلام، وقتتون بخیر. امیدوارم که خوب و سلامت باشید. این هفته رو یه ذره دیر شروع کردیم. یه مریضی های عجیب غریبی دوباره اومده که منم گرفتارش شدم و امیدوارم شما سلامت باشید. سریع بریم سراغ برنامه این هفته. بعد از اینکه با حمایت خودتون لایک و سابسکرایب کردن و اشتراک گذاری با دیگران پلن بی رو حمایت میکنید، خیلی اتفاقای مهمی در هفته گذشته افتاده. بعد از اون واقع اسفناک 7 اکتبر و حمله حماس به اسرائیل و کشتار وحشیانه ساکنین اسرائیل و متعاقباً حملات وحشیانه تر اسرائیلی ها به مردم غزه و کشتن بیش از 70,000 نفر در طول 2 سال و اتفاقات عجیب غریبی که مثل دومینو از انفجار پیجرهای حزب الله تا کشتن سران حزب الله تا تغییرات اساسی و رفتن اسد در سوریه و عملاً از بین رفتن تمام نیروهای نیابتی که ایران دور و بر اسرائیل کشته بود، با تلاش‌های تیم دونالد ترامپ و شخص خودش، معاهده شرم الشیخ بین حماس و اسرائیل و طرفینی که همگی دخیل بودند در تامین مالی، حمایت‌های تسلیحاتی یا معنوی حماس، هم از قطر و ترکیه و سایر کشورها به غیر از ایران، پیمان صلحی امضا شد و قرار شد که عملاً با تبادل گروگان‌های زنده و تحویل اجساد اونها به اسرائیلی‌ها و خلع سلاح حماس، قائله غزه به سرانجام برسه. هرچند بعد از تحویل گروگان‌های زنده و بعضی از اجساد که هنوزم پایان نیافته تحویل همه اجساد، حماسی‌ها شروع کردن به قتل عام داخلی. خیلی از اونهایی که در دوران جنگ با وقوع این جنگ و کشتاری که داشت اتفاق می‌افتاد و اون رو باعث و بانیش و حماس میدونستن، شروع کردن و همچنان هم دارن ادامه میدن. اما عملاً خاورمیانه داره تحولات بسیاری رو، همونجور که پیش بینی می‌کردیم در برنامه‌های قبلی گفتیم، تجربه میکنه. امروز دیگه شرایط مثل 2 سال قبل نیست. تاریخ خاورمیانه رو میشه به قبل و بعد 7 اکتبر تقسیم کرد. بعد از اینی که تفاهم اولیه و قبولی حماس رو دونالد ترامپ گرفت، بلافاصله شال و کلاه کرد و رفت در کنیسه اسرائیل با کف و سوت و هورا، هیروی زمانه اسرائیل، کوروش ثانی، نسخی رو در اسرائیل کرد و بلافاصله پرواز کرد و رفت به مصر و پیمان صلح بین حماس و اسرائیل رو امضا کردن با حضور اکثر کشورهای دخیل در این ماجرا، از فرانسه و آلمان و سایر کشورهای اروپایی تا قطر و امارات و ترکیه. گام بعدی چیست؟ گام بعدی همون جوری که دونالد ترامپ در سخنرانی خودش اعلام کرد، رفتن به سراغ ماجرای جنگ اوکراین و روسیه است. چیزی که فعلا مهمتر از ایرانه برای اونها قراره که در لهستان در هفته آتی با حضور ولادیمیر پوتین موضوع مجدد پایان جنگ بین اوکراین و عملاً اوکراین و جبهه غرب، اتحادیه اروپا و ناتو و روسیه رو به یک جایی برسونن. تمام تلاش ها رو دارن میکنن که این اتفاق بیفته، چون اونها دنبال اهداف مهمتری هستن. هرچند ولادیمیر پوتین خیلی سرسخت داره عمل میکنه، از مواضع خودش، خواستهای خودش در برابر اوکراین و غرب کوتاه نمیاد و نفرتی که اروپایی‌ها از اون دارن باز فشار میاره دونالد ترامپ به زلنسکی که باید کوتاه بیای، اگه کوتاه نیای این داستان ادامه داره. هرچند مثلا تهدید میکنن که حالا ما موشک‌های جدیدی رو به اوکراین قرار بدیم که خاک روسیه رو هدف قرار بده و یا
امثال هم. اما از اون پشت خیلی دارن به زلنسکی و اتحادیه اروپا و آمریکا یا فشار میارن که دیگه باید یه جایی نقطه پایان این جنگ رو بذارید. ترامپ اعلام کرد بعد از روسیه قرار از مسیر ایران بریم سراغ چین. بله، قائله ایران با سخنرانی خاصی که فرمانده نیروهای تفنگدار دریایی آمریکا ژنرال 4 ستاره آمریکایی اعلام کرد که هرچند ما در جنگ‌های قبلی پیروز شدیم و اله و بله و جیمبله، جنگ جدیدی رو پیش رو داریم. همونجور که همه فکر میکنیم، همه نگاه ها از این صحبت ها میاد فقط سمت ایران، جایی که اینجور که معلومه نه مذاکری، نه تفاهمی، نه پایان غنیسازی و یا تغییر روشی برای ایران در حال حاضر. نتیجه هرچند تب و تاب فضای جنگی بین طرفین خیلی کاهش پیدا کرده بعد از پیغامی که پوتین به ایران و عملاً علنی کردنش در رسانه‌های جهانی از طرف اسرائیلیا به ایران داد که ما فعلا قصد درگیری نداریم و دنبال اینیم که با هم دیگه به یه جایی برسیم، و هرچند دونالد ترامپ داره این ور و اون ور اعلام میکنه که ما خوشبینیم که ایران هم بیاد بشینه، بچه خوبی باشه، تسلیم بشه و به پیمان ابراهیم بپیونده، اما مقامات ایرانی دارن یه مسیر دیگه ای رو میرن. در نتیجه خیلی از تحلیلگران موندن این وسط که چه اتفاقی میفته. از طرف دیگه این جریان دیس و دیسپک بازی و اظهارات بین سرگئی لاوروف و محمد جواد ظریف هم جالبه. هم دیگر رو متهم میکنن که فلانی مکانیسم ماشه یا اسنپ بک رو در برجام قرار داده، اون یکی میگه نه خیر، اینا میخواستن زیر ما رو بکشن. روسیه دشمن منافع ملی ایرانه، از اون طرف نظام حاکمیت ایران و روسیه همدیگه رو دوست و شریک خوب همدیگه میخونن و درگیری های داخلی داره افزایش پیدا میکنه. چرا؟ چون حسن روحانی و محمد جواد ظریف و این تیر و طایفه در ایران قرار بوده که فقط برن چونه زنی ها و توافقات با غرب بکنن، یعنی اینا مهره بودن که برای غرب استفاده می شدن. الان بعد از عملی شدن مکانیزم ماشه و مرگ رسمی این به کما رفته برجام بیفایده، عملا اونا رو از کارایی انداخته، در نتیجه اونا به تب و تا افتادن که یا پاچه روسا رو بگیرن و بگن اینا مقصرن، یا اینکه بگن حالا دیگه ما هم گزینه رهبریم، بیان یه سری تغییراتی انجام بدیم، مردم رو راضی تر بکنیم، سپاه برگرده بره توی پادگاناش، ما هم بریم و با غرب ببندیم و پدر این روسوفیلای پدرسوخته و این چینی دوستدارا رو در بیاریم. یه جنگ این شکلی هم در داخل داریم. اما از خبر که بگذاریم، بریم یه ذره تحلیل بدیم. در چند وقت آینده قراره که محمد بن سلمان بره واشنگتن. قراره که بعد از امضا کردن یک پیمان پروپیمون امنیتی با آمریکا، مثل اون پیمانی که قطری‌ها بعد از حمله اسرائیل با آمریکا بستن، رسما به پیمان ابراهیم، چیزی که هدف اصلی جنرال کوشنر داماد دونالد ترامپ بوده از دور اول تا الان، و تغییر فضای خاورمیانه و اقتصادی سازی به نفع غرب اتفاق میفته. یعنی تضمین‌های امنیتی لازم رو سعودی از آمریکا بگیره و بعد به پیمان ابراهیم بپیونده. این یعنی سردمدار کشورهای عرب مسلمان، عربستان و سعودی، اگر به پیمان ابراهیم بپیونده، متعاقباً همه کشورهای دیگه عربی هم به این پیمان خواهند پیوست و فقط میمونه یه نقطه در خاورمیانه که در این بازی نمیکنه، اونم قراره یه مدل دیگه ای حلش بکنن، اونم ایرانه. تنها راهی که
جمهوری اسلامی در پیش رو داره دو چیزه. یک، تسلیم محض، تغییر روی کرد به رسمیت شناختن اسرائیل و پیوستن به پیمان ابراهیم که خیلی از دور از ذهنه، و مطلب دوم پریدن تمام عیار تو بغل جبهه شرق و وابستگی علنی و تمام عیار به روسیه و چین. چیزی که نظام جمهوری اسلامی هرچند در بیشتر مواقع حداقل در دهه گذشته خودشو بیشتر به سوی روسیه و چین نزدیک کرده، اما این دفعه فرق خواهد کرد. چرا که تا اون موقع میخواستن حداقل استقلال خودشون رو تا حدی حفظ بکنن. از این به بعد اگر قرار نیست در بازی غرب و آمریکا و شرکاش بازی بکنن و اسرائیل رو از همه مهمتر به رسمیت بشناسن، باید برن تو بازی روسیه و چین بازی بکنن. اما این دفعه تمام قد، این دفعه دیگه استقلال و شعار استقلال براشون دیگه جایی نخواهد داشت. باید دو دستی خودشون رو در جبهه شرق کامل و تمام عیار اعلام حضور بکنن و بگن ما تحت حمایت روسیه و چین هستیم. راه دیگه‌ای در حال حاضر برای جمهوری اسلام متصور نیست از نظر من. در نتیجه اتفاقاتی که در 2 هفته و 3 هفته آینده اتفاق خواهد افتاد بسیار حیاتی خواهد بود. خیلی ها معتقدن که بعد از جریان روسیه اگر بشود یا نشود، اسرائیل و آمریکا به ایران مجدد حمله خواهند کرد. اما چیزی که روی میز دیپلماسی خارجی آمریکا هست این که اول مناقشه روسیه رو حل بکنن، با ایران رو معامله بکنن و بیان سراغ تغییر ساختاری در ایران و اتفاقات بعدی. بریم و ببینیم که در روزهای آینده چه اتفاقی خواهد افتاد. خیلی از مسائل دیگه‌ای هم در سیاست داخلی و خارجی مربوط به ایران اتفاق افتاده در 10 روز گذشته که واقعا در این برنامه مجال رسیدن به اونها نیست. امیدوارم که بتونم در روزهای آینده با فراغ بال بیشتری برنامه‌های با فاصله کمتری براتون تهیه بکنم و در خدمت شما عزیزان جان باشید. امیدوارم از این برنامه استفاده کرده باشید. حمایت شما جونی به جونای ما اضافه میکنه و انرژی میده که این برنامه رو بهتر و بیشتر براتون تهیه بکنم. پس لایک و سابسکرایب و اشتراک گذاری یادتون نره. ارادتمند شما، پاینده ایران و ایرانی. خدا نگهدار.